با ادب و احترام و درود فراوان خدمت تمام دوستان عزیز و شنوندگان محترم این گفتار بخش سوم مبانی عرفان و یا عرفان چیست. دوستان عزیز، خیلی خوشحالم دوباره در خدمتتون هستم. در بخش دوم مطلب نمود انسان و اهمیت انسان در عالم امکان صحبت کردیم. امروز بحث اصلی ما در رابطه با انسان کامل هست. به طور خیلی خلاصه 2 جلسه پیش رو خدمتون عرض میکنم و پیشنهاد میکنم دوستانی که تازه ملحق شدن حتما به ویدیوهای بخش اول و بخش دوم عرفان که نسیم خانم عزیز تهیه کردن مراجعه بکنن. در بخش اول و بخش دوم به طور خلاصه ما راجع به 2 واژه صحبت کردیم، یکی نمود بی بود و یکی بود بی نمود، و در این باره صحبت کردیم که تمام اشیاء طبیعت یک ظاهری دارند و یک باطنی دارند. ظاهرشون رو گفتیم نمود بی بود، یعنی اینطور خودشون رو به ما نمایش میدهند در ظاهر. بنابراین در پس این ظاهر یا صورت باید یک معنی و یا یک بود و یا یک نمایشگری باشه که اینها رو به ما نمایش میده، و ما نام اون نمایشگر رو گذاشتیم آفتاب حقیقی که بر تمام پدیده ها میتابه و اونها را به خلعت هستی آرایش میده و خودشون رو اونها تمام پدیده های طبیعت به ما اینطوری که ما حس میکنیم جلوه میدن. اینطوری که با حس ظاهر و باطنمون و خرد محدودمون حس میکنیم برای ما جلوه‌گری میکنند. همه پدیده های طبیعت هم مطابق استعدادات وجودی خودشون از این تابش آفتاب حقیقت بهره میگیرند و تابش آفتاب حقیقت یعنی بود بینمود رو ما اسمش رو گذاشتیم آگاهی فراگیر جهانی، شعور جهانی، اختیار جهانی، عقل جهانی و غیره، که در ادیان اون رو معمولاً به نام خدا یاد می آورند، ولی ما از اصطلاحات دینی و الهیاتی اجتناب می کنیم که این ویدیوها مورد پسند بسیاری باشه که دینگریز و یا احرامیات گریز هستند. و بعد صحبت کردیم که تمام پدیده های طبیعت به خاطر اینی که آفتاب حقیقت بر اونها میتابه و مطابق استعدادات وجودی خودشون اون آفتاب حقیقت یا اون آگاهی فراگیر رو اخذ میکنن، همه اونها سهمی از این آگاهی فراگیر دارند. ولی به طور اخص انسان سهم ممتازی داره، برای اینکه انسان کلید طبیعته و تمام طبیعت از عالم جماد و نبات و حیوان در انسان منطوی شده. و این ایده های عرفانی رو هم که خدمتون عرض کردم شواهد آوردیم ما که در تمام تمدن های بشری و تمام آیین های بشری مورد باور دانشمندان و فضلا و فقها و ادیبان و نویسندگان و شعرا هست، و از دانشمندان غربی هم مثالهای زیادی من جمله از آینشتین آوردیم و دانشمندان تازه مثل دانالد هافمن، روپرت شلدریک، پنروز و غیره شواهد آوردیم که مورد باور همه اونها هم هست. بنابراین مطالبی رو که ما عرض میکنیم مطالب اساسی هست و مربوط به عرفانیات عالم بشره و ربطی به اون صورت ادیان ساختاری یا ارگنایز ریلیجن نداره. ما راجع به ارگنایز ریلیجن صحبت نمی کنیم و در این بحث امروز می بینیم که ارگنایز ریلیجن بسیاری از این مفاهیم اصلی عرفان بشر رو مخدوش کرده و به خرافات کشیده به خاطر استفاده های شخصی فقها و آخوندها و دکانداران دین. بنابراین گفتیم انسان به طور خاصی و ممتازی برخوردار از این آگاهی فراگیر و یا این خرد و یا این آفتاب حقیقت هست که بر حقیقت وجودی او میتابه. و بعد صحبت کردیم که چون
همه چیز در انسان منطوی هست. تنها طوری که ما میتونیم به حقیقت این آفتاب حقیقت و تابش اون، برای اینکه آفتاب حقیقت رو مافوق زمان و مکانه و ما نمیتونیم درکش کنیم و از فهم ذاتش عاجز هستیم، ولی برای اینکه تابشش رو درک بکنیم و بفهمیم که چجوری در جهان تجلی میکنه و همه چیز رو به خلعت هستی آرایش میده، چون انسان سهم ممتازی از اون آگاهی داره، باید به ماهیت انسان و هویت انسان آگاهی پیدا بکنیم. و گفتیم لازمه این دو سفر هست: سفر خارجی یا سفر آفاقی و سفر انفسی. گفتیم سفر آفاقی مهم هست، در خارج از خودمون سفر بکنیم و بیشترین علوم و تجربیاتی رو که ما در دنیا داریم به خاطر سفر آفاقی هست که در این سفر آفاقی کمیات دنیای هستی رو درک میکنیم و به قوانین آن واقف میشیم و این علوم و صنایع بیشتر در نتیجه سفر آفاقی هست. سفر دوم که سفری فوق‌العاده مهم و طولانی تر و پرخطرتر است، سفر انفسی هست و اون این هست که هر فردی باید به درون خودش رجوع بکنه تا اینکه تابش آفتاب حقیقت رو در وجود خودش پیدا بکنه. و این سفر درونی عرفای ایران بسیار راجبش قلم فرسایی کردن، مانند عطار نیشابوری، سنایی، جلال الدین رومی و حافظ و سعدی و غیره. و این سفر درونی از دیر زمان در آیین‌های عرفانی بشر بوده و ما اگر برگردیم حتی به 5-6 هزار سال پیش در آیین میترایی میبینیم و معمولا به 7 طبقه این سفر رو تقسیم میکنن و بعد عطار در منطق طیر خودش راجع به 7 وادی عشق و یا 7 شهر عشق صحبت میکنه که با طلب و عشق شروع میشه و به مرحله فنا ختم پیدا میکنه. در این سفر درونی انسان میتواند که بر مشتهیات نفسانی و هواهای انسانی خودش غالب بشه و از خودی خود رهایی پیدا کنه و از خودبینی و خودشیفتگی بگذره تا اینکه بتونه آینه وجودی خودش رو چنان صیقل بده که بتونه مظهر ظهور تابش آفتاب حقیقت بشه و در حد امکانات وجودی خودش به کمال وجودی خودش برسه که مطابق گفته سید باب هر شیئی در تمنای رسیدن به کمال خود هست و کمال هر شیئی بهشت هر شیئی هست و همینطور کمال هر شیئی میشه معشوق هر شیئی. برای اینکه هر شیئی که میخواد در سیر تکاملی خودش به کمال برسه جهد میکنه تا به اون برسه و اون کمال خودش میشه معشوق درونی خودش. بسیار جالبه که حتی دانشمندان معاصر هم عقیده دارند که برای رسیدن به کمال خودشون در اون مراتب دانشی رو که دارن تحقیق میکنن باید حقیقتا از خودبینی و خودشیفتگی و هواهای نفسانی تا حد ممکن رهایی پیدا بکنن. چنانکه اینشتین در عبارتی میگوید ارزش واقعی انسان در این است که تا چه اندازه توانسته خودبینی خود را مهار کند. یا به انگلیسی میگوید The true measure of a man is the degree to which he has managed to subjugate his ego. بنابراین در تمام مراتب زندگی، چه دانش‌های ظاهری و چه رسیدن به عرفان باطنی، انسان موظف هست که بر خودبینی و بر امیال نفسانی فائق بشه، نه اینکه اونها رو از بین ببره. نه، ما در این دنیا زندگی میکنیم، احتیاج به اونها داریم، ولی باید اونها در اولویت قرار نگیرند تا آنکه ما بتوانیم به کمال وجودی خودمون برسیم و آینه وجودی خودمون رو اونطور صیقل بدیم که این تابش آفتاب وجود بر اون بتابه و ما رو رهنمون بکنه به اینکه تابش آفتاب وجود در انسان به طور کلی و در انسان کامل به طور اخص چه هست. ما تا اینجا صحبت کردیم در بخش دوم. حالا اجازه بدید که راجع به انسان کامل صحبت کنیم. راجع به نمود انسان که همه انسان ها هستند صحبت کردیم. راجع به نمود بقیه اشیاء طبیعت صحبت کردیم. در این نشست راجع به انسان کامل صحبت خواهیم کرد.
اکثر آینه وجودی انسان ها صیقلی نشده و ناکامل و ضعیف و نامقاومند. بدون تجلی کامل و عشق وافر آفتاب وجود در جهان، عالم هستی عبث و بی‌معنی می شود. همانطوری که عرض کردیم، بین بود و نمود جاذبه ای هست که عبدالبها عباس اون رو میگه مغناطیس احدیه و عرفا نام اون رو عشق گذاشتند و این بدون تجلی کامل و عشق وافر آفتاب وجود در جهان، عالم هستی عبث و بی‌معنی می شود. این تجلی از طریق آینه تمام نمای انسان کامل میسر است، نه تمام انسان ها. برای اینکه همونطوری که عرض کردم، آینه وجودی انسان ها اکثر ناکافی، ناکامل و نامقاوم هستند. ما احتیاج به آینه وجودی انسان کامل داریم که در اون تمام کمالات آفتاب وجود رو ببینیم و در اون منعکس بشه. ما آفتاب وجود رو در اون نمیبینیم، تابش آفتاب وجود رو در قلب و روح انسان کامل میبینیم که الهام بخش بقیه انسان ها خواهد بود و برای فهم اون ما باید راجع به مقام انسان کامل در جهان صحبت کنیم. همونطوری که عرض کردم، شیخ محمود شبستری میگوید جهان انسان شد و انسان جهانی، از این پاکیزه تر نبود بیانی. این بیان به طور اعم راجع به انسان ها و به طور اخص راجع به انسان کامل است. راجع به انسان کامل در این بیان او میگوید این جهان است که در انسان کامل منطوی شده و انسان کامل است که آینه وجودش کمالات و حقایق عالم هستی را می نمایاند و آن را در طول تاریخ بشر به منصه ظهور می رساند. مقصود از انسان کامل بدن مادی و پیکر عنصری او نیست که دستخوش ولادت و مرگ می شود، بلکه حقیقت یا روح آیینوار اوست که نمایانگر تابش عاشقانه جمیع کمالات آفتاب حقیقت نه در پیکر او بلکه در خلوتگاه روح آیینوار او می باشد و روح آیینوار اوست که تجلی دهنده تمامی کمالات آفتاب حقیقت است. این روح آیینوار نه تنها در یک فرد خاص بلکه در طول تاریخ در فرهنگ‌های مختلف به عنوان حقیقتی همیشگی پدیدار می شود، به خاطر اینکه تجلی تابش آفتاب وجود بر قلب و روح انسان کامل مداوما پدیدار می شود. انسان کامل نمادی است از تابش دائمی و عشق بیوقفه آن بود بینمود در عالمی که همواره در حال نو شدن و تازه شدن و نو شدن است. و همونطوری که در جلسه پیش صحبت کردیم، تجلیات آفتاب وجود بر اشیا همواره نو می شود، حرکتی است که تکراری نیست و این حرکت نو شدن تجلیات آفتاب وجود است. در رابطه با ابدی بودن آن، با لم یزل و لا یزال بودن حقیقت انسان کامل، یعنی دائمی و همیشگی بودن آن، در مفهوم پیمان الست بهاءالله چنین میگوید: گر رود ذوقش ز جان روزگار، می نبینی عرش و فرشی برقرار. زانکه یوم سرمدی از قدرتش، لایزول آمد پدید از حضرتش. این ابیات را بهاءالله در مثنوی خود در رابطه به سوال و جوابی بین سائل و عارفی میگوید که به این نتیجه میرسد که اون یوم سرمدی همیشه مداوم و پایدار خواهد بود و اشاره به تجلیات الهی در عالم هستی و در قلب و روح انسان کامل است. در خاتمه میگوید ما در آن یومیم و آن قاصر نشد، یعنی ما در همان یوم تجلیات الهی هستیم که مداوم هست و در آن یومی هستیم که انسان کامل پی در پی و نو به نو ظهور خواهد کرد. ما در آن یومیم و آن قاصر نشد، یوم او باقی ندارد شب عقب. ما در آن روز و نباشد این عجب.
بعد میفرماید گر رود ذوقش ز جان روزگار، می نبینی عرش و فرشی برقرار. به این معنی که اگر عشق به تابش از آفتاب حقیقت بر جهان و جهانیان که بازتابش همان حقیقت انسان کامل است قطع شود، عرشی و فرشی یعنی زمین و زمانی برقرار نخواهد ماند، زیرا هستی زمین و زمان منبعث از عشق آفتاب هستی به هستی بخشیدن است که لم یزل ولا یزال از حضرتش که همان بود بینموده است پدیدار می گردد. تجلی کامل عشق آفتاب هستی همان حقیقت انسان کامل است. این است که دوباره تکرار می کنم، شیخ محمود شبستری می گوید جهان انسان شد و انسان جهانی، از این پاکیزه تر نبود بیانی، که بالاخص اشاره به آینه وجودی انسان کامل است که این آفتاب وجود در او تجلی کامل پیدا می کند. در آموزه های زرتشتی کمالات انسان کامل به صورت آرمان پرشور پندار نیک، گفتار نیک، کردار نیک بازتاب می‌یابد و نمونه ای الهام بخش برای دیگر انسانها که به کمال وجودی خود نرسیده‌اند می شود. این مقام انسان کامل در آموزه های زرتشتی که منبعث از عشق تابش آفتاب حقیقت بر آینه وجودی انسان کامل است، مولانا جان تور می نامد و می گوید حتی انسان کامل هم در مقابل این جان تور بی خود و مندک می شود تا چه رسد به انسانهای دیگر. مقصود از جان تور چیست؟ مولانا جلال الدین رومی مقابله انسان کامل را با تابش کامل آفتاب حقیقت مدهوش کننده روایت می کند و در مورد مواجهه موسی بن عمران یا کلیم الله، یعنی کسی که با شعشعه پرتو ذات آفتاب حقیقت در کوه تور هم کلمه شد، راجع به آن اینگونه می سراید: عشق جان تور آمد عاشقا، تور مست و خر موسی صاعقا. جسم خاک از عشق بر افلاک شد، کوه در رقص آمد و چالاک شد. وقتی موسی بن عمران در کوه تور به همکلامی با شجره لا شرقیه و لا غربیه که آتش عشق الهی از اون شعله ور بود هم کلام میشه و طاقت این هم کلامی رو نمیاره و منصعق میشه. این هست که رومی میگوید جسم خاک یعنی موسی از عشق بر افلاک شد. هم موسی و هم کوه تور از عشق بر افلاک شدند و کوه در رقص آمد، چون کوه هم مندک شد و او میگوید کوه در رقص آمد و چالاک شد و موسی بن عمران هم طاقت نیاورد و خر موسی صاعقا یعنی منصعق شد. بهاءالله تابش کامل آفتاب حقیقت را وادی عشق و تور جان می نامد و خطاب به عیسی مسیح روح الله و موسی بن عمران اینگونه می سراید: وادی عشق است روح الله بیا، با صلیب از راه و هم بیره بیا. هم تو ای موسی به تور جان بیا، بگذر از نعل و ردا عریان بیا. بگذر از نعل و ردا عریان بیا به این معنی است که انسان کامل باید از تمام تعلقات جسمانی و خودبینی های شخصی بگذرد تا بتواند به مقام انسان کامل برسد. آینه وجودی انسان ها اکثرا محدود است و تابش آفتاب حقیقت را در حد ظرفیت خود اخذ می نمایند. تابش بیشترش آینه وجودی آنها را که کم مقاومتند متلاشی می کند. به این غزل حافظ توجه فرمایید که در مقابل شعشعه پرتو ذات چگونه آینه وجودی انسان می تواند بی خود و مندک شود
یعنی ویران شود و بازتاب جلوه ذات را فقط میتوان در آینه وصل جمال، نه خود جمال آفتاب وجود، نگاه کرد و از باده تجلی جام صفات او سرمست شد. در این غزل میگوید دوش وقت سحر از غصه نجاتم دادند و در آن نیمه شب آب حیاتم دادند، بی خود از شعشعه پرتو ذاتم کردند. حافظ میگوید که از شعشعه پرتو ذات بی خود مندک و ویران شدم تا باده از جام تجلی صفاتم دادند، ولی توانستم از باد تجلی صفات آفتاب وجود، نه شعشعه ذات آفتاب وجود، سرمست بشم. تابش کامل آفتاب وجود و عشق مغناطیسی و شورانگیزش در آینه وجودی انسان کامل که نمود کامل آگاهی فراگیر است تجلی می‌یابد و الهام بخش دیگران می‌شود. انسان کامل همیشه بوده و خواهد بود و معنی و حقایق آفتاب هستی را به جهانیان عرضه می‌کند. به قول حافظ او آینه وصف جمال است که خبر از جلوه ذات می دهد. در واقع انسان کامل نماینده تابش کامل و عاشقانه آفتاب حقیقت است که در خلوتگاه روح او به شکلی زنده و مداوم ادامه دارد. بدون حقیقت الهام بخش انسان کامل دسترسی به فهم تابش آفتاب حقیقی در جهان و عالم وجود ممکن نخواهد بود و عالم هستی بی معنی و بی هدف می گردد. حتی همانطور که گفتیم انسان کامل هم در مواجهه با تابش کامل آفتاب وجود یا حقیقت مطلق یا بود بینمود منصعق می شود. کاتبان وحی بهاءالله هم به این حقیقت اشاره کردند که در مقام انسان کامل یا مظهر ظهور آفتاب حقیقت در مواقع نزول آیات ایشان مکمن جذبات شورانگیز روحانی می شدند. انسان کامل آفتاب حقیقت نیست، بلکه محل تصویر تابش آن در آینه معنوی یا روح خود است. در تاریخ بشر راجع به فهم معنی انسان کامل انحرافات و تحریفات زیادی اتفاق افتاده است. در تاریخ بشر این انسانهای کامل را که همه واجد حقیقتی واحد و متعالی هستند با نامهای بودا، کریشنا، زرتشت، خلیل الله، موسی بن عمران، عیسی بن مریم، محمد بن عبدالله، باب الله و بهاءالله و غیره ذکر می کنند. متاسفانه در طول تاریخ به ویژه توسط صاحبان قدرت، دکانداران دین، فقها، آخوندها و سیاستمداران کمالات الهام بخش انسانهای کامل اغلب تحریف شده اند. این افراد یعنی طبقه فقها و آخوندها به منظور استقرار اقتدار و منافع شخصی خود مفاهیم و مآموزه‌های انسان کامل را دستکاری کرده و اغلب با دروغ و تزویر خرافات را جایگزین اصول حقیقی پندار و گفتار و کردار نیک این شخصیت ها کرده اند. این تحریفات و ادعای خاتمیت و تمامیت خواهی های رؤسای دین با اصل عرفانی تابش بیوقفه آفتاب حقیقت و نو شدن دائمی عالم هستی و انسان کامل در تضاد است. برخلاف اظهارات خود انسانهای کامل مانند مسیح، موسی، محمد ابن عبدالله، زرتشت و غیره که مدعی بودند آنها بازگشت همان انسانهای کامل قبلی هستند و خاتمیتی ندارند، زیرا در عالم معنوی اولیت و آخریت و خاتمیت معنی نداره. همه چیز در حال نو شدن و تعویض است و همه منبعث از یک حقیقت روحانی آفتاب حقیقت و انسان کامل هستند. در بسیاری از ادیان و مذاهب مفهوم انسان کامل به گونه‌ای مطرح شده است که تعاریف مختلفی از آن
را مشاهده می کنیم. همان گونه که ذکر شد در ادیان مختلف آن را حقیقت محمدی، موسوی، عیسوی، زرتشتی، بودایی، برهمایی، کریشنایی، بهایی و بابی و غیره می انگارند. در آموزه های بهایی آن را در هر دور و زمانی از بدایت بی بدایت تا نهایت بی نهایت مظهر ظهور تابش آفتاب حقیقت و نه خود آفتاب حقیقت می دانند که همواره در حال نو شدن و تازه شدن است. صرف نظر از تحریفات تاریخی در کلام برخی رهبران دینی، تعاریف انسان کامل و مظهر ظهور یکسانند و به وجودی اشاره می کنند که محل تجلی و بازتاب کمالات یگانه آفتاب حقیقت در وجود یگانه انسان کامل است. بهاءالله می آموزد که همه آنها یکی هستند، یعنی همه انسانهای کامل یکی هستند و اگرچه آنها را با نامهای مختلف که ویژگی جسمانی آنهاست به یاد می آوریم، ولی آنها در حقیقت حکم یک حقیقت واحد را دارند و همه نمایانگر تابش یک آفتاب وجود بر آینه تمام نمای یک انسان کاملند. اگرچه در ظاهر متعدد می نمایند ولی در حقیقت همه یکی هستند و منبعث از یک دریای وجود و یک تابش آفتاب حقیقت می باشند. چنانکه مولوی می گوید بر مثال موجها اعدادشان در عدد آورده باشد بادشان. و بعد ادامه می دهد و می گوید مفترق شد آفتاب جانها از درون روزن ابدانها. یعنی آفتاب جانها که همان حقیقت تابش آفتاب وجود هست از درون روزن ابدانها که این پیکرهای مختلفی هستند که در زمانهای مختلف با نامهای مختلف به صورت انسان کامل ظاهر می شوند. این است که با توجه به اینکه همه آیین‌های بشری منبعث از عرفانی واحد هستند چنانکه در این گفتارها ذکر کرده ایم و می کنیم و چون همه نمایانگر تجلی معنوی یک آفتاب وجود بر حقیقت معنوی یک انسان کامل هستند، اگرچه آنها را با نامهای مختلف یاد می کنیم، بهاءالله می گوید ای اهل عالم سراپرده یگانگی بلند شد، نزاع و جدال و اختلافات را کنار بگذارید، زیرا همه بار یک دارید و برگ یک شاخسار. یعنی یک حقیقت روحانی عرفانی هست که تمام عالم وجود رو به حرکت و تکاپو و عشق و جوش و خروش می اندازد، اما از آن که نام چه دین و آیینی بر آن گذاشته شود و حقیقت یک انسان کامل هست، اگرچه در ابدان مختلف آمده باشد و به قول رومی مفترق بشود آفتاب جانها از درون روزن ابدانها. اشارات بیشتر به انسان کامل در سخنان مولانا جلال الدین رومی را بررسی می کنیم. در غزل 441 به وضوح به انسان کامل اشاره می کند وقتی می گوید دی شیخ با چراغ گرد شهر همی گشت که از دیو و دد ملولم و انسانم آرزوست. گفتم که یافت می نشود جسته ایم ما، گفت آنکه یافت می نشود آنم آرزوست. زین همرهان سست عناصر دلم گرفت، شیر خدا و رستم دستانم آرزوست. جانم ملول گشت ز فرعون و ظلم او، آن نور روی موسی عمرانم آرزوست. یعقوب وار وا اسفا همی زنم، دیدار خوب یوسف کنعانم آرزوست. ببینید او موسی عمران، یوسف کنعان و رستم دستان را در زمره انسانهای کامل قرار می‌دهد. شاهنامه تأثیر عمیقی در افکار عرفانی تمام شعرا از جمله جلال الدین رومی گذاشته و به طوری که او رستم دستان را در سطح انسان کامل بالا میبرد، چون رستم دستان هم مانند دیگر عرفا
از 7 خان رستم یعنی 7 وادی تزکیه نفس گذشت تا به مقام جهان پهلوانی برسد. در این ابیات رومی نمیگوید انسان کامل یافت نمی شود، او میگوید انسان کامل بسیار نادر است و باید با چراغ عرفان به دنبال او گشت. در غزلی معروف که منتسب به اوست مولانا میگوید هر لحظه به شکلی بت عیار برآمد، دل برد و نهان شد هر دم به لباسی دگران یار برآمد. گه پیر و جوان شد گه نوح شد و کرد جهانی به دعا غرق، خود رفت به کشتی گه گشت خلیل و به دل نار برآمد. آتش گل از آن شد یوسف شد و از مصر فرستاد قمیصی، روشنگر عالم حقا که همو بود کاندر ید بیضا می کرد شبانی. عیسی شد و بر گنبد دوار برآمد، تسبیح کنان شد بالجمله همو بود که می آمد و می رفت هر قرن که دیدی تا عاقبت آن شکل عربوار برآمد. دارای جهان شد نی نی که همو بود که می گفت اناالحق در صوت الهی. مولانا با این اشعار میخواهد بگوید که در هر دوره تاریخ انسان کامل که آیینه تمام نمای تابش آفتاب حقیقت است به شکلی متفاوت و در قالب شخصیت‌های مختلف ظهور می کند. این انسان کامل ممکن است در دوره‌ای به شکل نوح، ابراهیم، موسی، عیسی، محمد و غیره درآید، ولی در اصل همه آنها یک حقیقت واحد را نمایان می سازند. این انسانها همه از یک منبع الهی و واحد سرچشمه می گیرند و در حقیقت تجلیات متفاوت یک حقیقت واحد هستند. مولانا در ادامه بیان می کند که آن بت عیار که در هر دوره به شکلی متفاوت ظاهر می شود در واقع همان حقیقت واحد است که از آن آفتاب وجود می تابد. این حقیقت واحد نه تنها در قالب انسانهای کامل بلکه در جوهره همه موجودات و پدیده ها نیز حضور دارد. در حقیقت هرچه در جهان هستی است بازتابی از همین تابش واحد است. مولانا در غزل 639 تأکید می کند آن سرخ قبایی که چو مهپار برآمد، امسال در این خرقه زنگار برآمد. آن ترک که آن سال به یغماش بدیدی، آن است که امسال عربوار برآمد. آن یار همان است اگر جام دگر شد، آن جامه به در کرد و دگر بار برآمد. آن باده همان است اگر شیشه بدل شد، بنگر که چه خوش بر سر خمار برآمد. این نیست تناسخ سخن از وحدت محض است، که از جوشش آن قلزم زخار برآمد. گر شمس فرو شد به غروب او نه فنا شد، از برج دگر آن مه انوار برآمد. در اینجا مولانا میخواهد بگوید که انسانهای کامل با وجود اینکه در زمانها و مکانهای مختلف به شکلی متفاوت ظاهر می شوند حقیقتا یکی هستند و همان تابش یگانه آفتاب حقیقت را بازتاب می دهند. او اضافه می کند که این تغییرات ظاهری و متفاوت بودن جنس عنصری آنها تناسخ که روح یکی در بدن دیگری حلول کرده باشد نیست، بلکه ظهور دوباره همان حقیقت واحد است که در پیکرهای مختلف پدیدار می شود. در نهایت این بخش از گفتار به این نکته تأکید دارد که آفتاب حقیقت واحد است و تمامی انسانهای کامل و بزرگان تاریخ تجلیات مختلفی از همین حقیقت واحد هستند. جنگ ها و درگیری های تاریخی که به دلیل اختلافات مذهبی و فرهنگی به وجود آمدند در حقیقت ناشی از تحریف های تاریخ سازان بودند. مولانا، حافظ و دیگر عارفان با نگاهی عمیق و دلسوزانه بر وحدت حقیقت
تأکید دارند و به انسانها می آموزند که باید از ظاهر اختلافات دست بردارند و به حقیقت واحدی که در پس این تفاوت‌ها نهفته است توجه کنند. قلزم زخار که مولوی در غزل خود به آن اشاره کرده است، یا دریای پرجوشش عشق، همان است که ما در این نوشتار آن را تابش بیوقفه آفتاب حقیقت می نامیم و مولانا هم در این غزل مظهر آن را انسان کامل یا شمس یا آفتاب می نامد که غروبش یعنی مرگش آن را فنا نمی کند، بلکه آن را مه انوار می نامد که از برج‌های دیگر در زمانهای دیگر برای همیشه طلوعی مداوم و مستمر و نو خواهند داشت. دوستان عزیز، با اجازه شما عزیزان صحبت این نشست رو به اتمام میرسانیم و در جلسه بعد راجع به هماهنگی عرفان و دانش و همچنین معضلات مربوط به فهم مفاهیم عرفانی با هم سخن خواهیم گفت. بسیار از صبر و شکیباییتون متشکرم. تا جلسه بعد و نشست بعد شما را به خدا می سپارم. لطفاً فراموش نفرمایید که این کانال رو سابسکرایب بکنید و کامنت های پربار خود رو هم برای من بفرستید تا بتوانیم با مباحثه راجع به این مسائل و بعضی معضلاتی رو که شما ممکن است در گفتارهای بنده یافتید بتوانیم با هم تبادل نظر کنیم و بیشتر به حقیقت پی ببریم و همینطور به دانش من اضافه بفرمایید. با تشکر شما و سپردن شما به خداوند خداحافظی میکنم.